قصه نوبتی. کفش کودک را دریا برد. کودک روی ساحل نوشت دریای دوست. دورتر از او مردی که صید خوبی برداشته بود نوشت دریای سخاوتمند. مادری که فرزندش غرق شده بود نوشت دریای قاتل. پیرمردی که مروارید به دست آورده بود نوشت دریای بخشنده. موج نوشته ها رو شست. دریا آرام گفت به قضاوت دیگران باور مکن. اگر میخواهی دریا باشی با آنچه گذشت، آنچه شکست، آنچه نشد حسرت مخور. زندگی اگر آسان می بود با گریه آغاز نمی شد.